توجه اکنون با رقابتی خیلی حساس خواهیم کرد. در وزن تا 66 کیلو مدعیان از همه زیادتر بودند. 43 نفر را آنها تشکیل می نمودند. خیلی تعداد زیادی پهلوانان رقابت کردند. بهرام صوفیوف در دور اول آزاد بود. 1 2 3 این باکنون با 4 پیروزیش با فیروز ملیبایزاده اکنون داور شیدا داد. بهرام صوفیوف این پهلوان شهر کولوب است. تحت راهبری خسرو شایخ مشق ورزی میکند و ملیبایزاده فیروز پهلوانی که مشق‌ها را در ناحیه خراسان شروع کرد و سپس به شهر دوشنبه آمد. تحت راهبری رزق‌الدین رجبوف تمرین میکند. استعداد خوب هم دارد. در جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به جودو به مرحله نهایی راه یافت و از یک چهره سرشناسی جودوی جهانی گویم اشتباه هم نیست از جمهوری ازبکستان دچار ناکامی شده بود. ملیبایزاده در این روند خیلی جسارت کرد. اصول سر کتف را بسیار هم جالب آغاز کرد. اکنون خاتمه‌اش در صلاحیت کار داوران است. بیاید یک بار دیگر توجه میکنیم. فیروز هم به اصول سر کتف اینجا توجه کرد و نهایتا همینجا یک تابیشی که بود اینجا تابیشی مقصدناک بود از جانب اوی خیلی هم فیروز ملیبایزاده در اینجا از اشتباهی رقیبش خوب استفاده کرد و ضربه به دست آورد. فیروز واقعا جوانی قوی اراده، برومند و استعداد خوب هم دارد. جوان است. به بهار 23 قدم می نهد. پهلوان کبودپوش. اما بهرام صوفیوف تجربهش زیادتر است. از سن و سال هم نسبت به رقیبش فرق میکنند. دیگر بار هم در این سمت باید فیروز ملیبایزاده فعالتر باشد، یعنی عقب نشینی نکند. بهرام صوفیوف مجبور است که جریان مبارزه را مقابل این پهلوان تیزاند، چون که رقابت را باخته ایستاده است. بسیار هم با جرأتانه تلاش کرد. صوفیوف از حساب تجربه شاید اینجا کار به خودش موافق را انجام دهد، اما مشکل تر است چون که جوانی بسیار برومند، هنرنماییش خیلی با سرعت، آمادگی جسمانیش هم خیلی خوب. ببینید که دلپرانه حتی رجوع میکند، توجه میکند به رفتی مبارزه و خیلی هم ببینید که در ادامه نیروسنجی هنر خود را خوبتر نشان میدهد. دقیقه آخرین ملیبایزاده دیگر بار هم رجوع میکند به حرکت نوبتی، اما اینجا هم یک کوششی این ورزشگر و اکنون بهرام صوفیوف حالا دوچار مشکلی میشه و در حالت پرتری اصول بوقی کردن جریان میگیرد. نه،
13 ثانیه دیگر. اولا ملی بایزاده شیدو داشت، بعدا جوانی 23 ساله ناحیه خراسان وضعیت را بسیار هم برای رقیبش مرکب‌تر کرد. از بهرام صوفی وزر ستانیدن کار سهل و عادی نیست. و اکنون 13 ثانیه دیگر هر دو با 4 غلبه تا به این مرحله آمدند و این واخوری هم بسیار حساس مشکل تر صورت گرفت. 10 ثانیه دیگر. صوفی راهی دیگر ندارد، جویا می شود سمت دیگر را. 2-1. خاتمه نیروسنجی دقیقه ثانیه های آخر بود. غلبه به پهلوانی خلعت کبود داشته ملی بایزاده نصیب گردید. رقابت رو خیلی جالب کرد فیروز ملی بایزاده بهرام صوفیوف و در نهایت هم این حالت بسیار هم حالتی هیجان‌آور بود. ما یک لحظه دیگر می توانیم که به این سمت مراق ظاهر کنیم که کار چگونه جریان گرفت، چی طور ملی بایزاده در این دیدار کامگار شد و فشرده جالبترین فرصت را ما تماشا داریم. پهلوانان وزنشان تا 66 کیلو برای مدال برنجی حالا اندر میدان می شوند. بیکو سعید رحمان داوری درجه جمهوری آماده است. ایوبوف با لباس های ورزشی سفید است. داور درجه جمهوریوی سعید رحمان بیکوف ورزشگر سابق ناحیه ونج حالا به حیث داور فعالیت میکند در گشتین جودو و همچنین گشتین ملی. امامعلی نورعلی پهلوان کبودپوشه که بسیار سرعت نیروسنجی تیز دارد. اگر با توجه اینجا ما حرف زنیم در اکثر مسابقه هایی که در حدود تاجیکستان دایر می شوند مخصوصا سال پار یک قطار غلبه هایش رو هم با همان صورت افزایی و با همون حرکت های غیر عادی خودش به دست میارد. بسیار سرعت نیروسنجی تیز دارد. یک کوشش کرد کامیاب نشد. حرکت در پارتر چون گفتیم در این خصوص که ضعیفتر است از جانب دلخواه پهلوانان ما. اکنون ایوبوف 43 نفر مدعی در این وزن تلاش مبارزه خیلی زیاد کردند در روز اولی مسابقه جمهوریوی برای دریافت امتیازها جهت اشغال نمودن موقع خیش در رده‌بندی بهترین های مملکت. در وزن 60 و 66 و 73 کیلو سبقت ها صورت گرفتند. جوانان خیلی زیاد بودند.
ایوبوف اکنون سوست گوشتین میگیرد. این رو هم داور با همون برگه زرد مجازات میکند. دیگر باره اکنون امامعلی نورالی. این اکنون دیگر جای گفتگو هم نیست و ضرری هست. حالتی به تخت پوش پایش را اکنون پهلوان باید بیرون کند. نه، این فرصت نتوانست و ایوبوف زود در این لحظه پای حریفش را کوتاه‌تر مشخصاً داشت. صدی راهی استفاده این اصول شد. بیاید یک بار دیگر توجه کنیم که حتی از وزری هم افضلتر باشد این امتیازی که توجه کنیم. بله، این ایپون در حقیقت هم جای گفتگو هم نیست و داور هم اشاره وزری رو انکار کرد و ایپون به پهلوانی خلعت کبود داشته داد. بله، در خصوص این چهره البته حرف زدیم. این گفته ها رو جوان پهلوان دیگر باره ثابت ساخت و اینجا غلبه را به دست آورد و صاحب مدال اولی برنجی وزن تا 66 کیلو شد. دوستان عزیز، برای مدال دوم برنجی بهرام صوفیوف و ایدیبک سفرov به میدان میبرایند. ایدیبک سفرov حالا وارد میدان شده است. نماینده شهر کولوب بهرام صوفیوف بنابر آسیب دیدنش یا سببی که الان به میدان نآمد و ایدیبک سفرov پهلوان سفید پوش در این دیدار بدون مبارزه صاحب مدال برنجی می شود. ملیبایزاده و شرف ابوبکر حالا دو پهلوان بدون شکست راهی خیلی پرپیچ و تابی مرحله نهایی را در وزن تا 66 کیلو طی کردند. با 5 غلبه هر دو اینجا هم حق مبارزه را در این مرحله پیدا نمودند و خسرو شایفتی بود که بهرام صوفیوف را برای دریافت مدال برنجی در این وزن توصیه نداد. فکر میکنم آسیب دیده بود بهرام و حالا پهلوانان را اکنون استقبال میگیریم. سعید رحمان بیکوف داوری را ادامه میدهد. فیروز ملیبایزاده پهلوان ناحیه خراسان خلعت سفید دارد. ابوبکر شرف با خلعت کبود. ورزشگرانی که امروز بسیار هم جسارت و هنر بهتر نشان دادند. شرف تحت راهبری خال محمد طالبوف مشورزی میکند با امتیازی و زر را اینجا هم بسیار سریع وقت ابوبکر شرف به دست آورد. ملیبایزاده اندکی به سراسیمگی راه داد. این ورزشگر تحت راهبری ریسکیدین رجبوف مشورزی میکند. پهلوانی که زاده این ناحیه خراسان است و بسیار هم در مقابل بهرام صوفیوف یک مهارتی بهتر نشان داد. با دریافت 5 غلبه در میان 43 ورزشگر هر دو پهلوان به این دور آمدند. بسیار هم جدی، بسیار هم رقابت های پرشدت تا این مرحله پشت سر شدند. فیروز
як бури дигар дифоъ кард, вазъиятро бартараф намуд абубакр шеров. ҳоло хотимаи кор нест, ҳоло то ба анҷом ҳар чиро интизор шудан мумкин аст. фирӯз бояд аз ҷиҳати равонӣ қавӣ бошад, ҳарчанд ки бисёр ҷавони камсухан, хоксор ва бисёр самимӣ аст. инро бояд дарк кунад. ба ҳоло боз ҳам имконият ҳаст. яке аз инҳо ҳоло ин вазъиятро метавонад хуб истифода кунад. нели боизода худро раҳонид. ҳамон натавонист. абубакр комилан инҷо афзалии ҳунарашро нишон дод. паҳлавоне ки бисёр истеъдоди хуби худро нишон дод ва воқеан ҳам ҳунараш фарқкунанда ва дар ба ҳам омадани ин лаҳза ҳам аллакай истеъдодашро бар аъло нишон дод. وطن بر جلال و بشانت قسم، با پاکی رودی روانت قسم، با کوه و با دشت و با دامانی تو، با مرغی بلند آشیانت قسم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم قسم به نامت قسم ای وطن، وطن وطن به نامت قسم ای وطن. تاریخی زرین تو به نام آورانی زمان